جیلان و کاران برای اولین بار با هم ملاقات میکنند. سلام دوستان، به کانال ما خوش اومدید. داستان کوما داستان عشق پاک دختری به نام جیلانه که در تعصبات شدید پدر و برادرانش گرفتار شده. جیلان مادرش رو در کودکی از دست داده و به همراه دو برادر و پدرش زندگی میکنه. اون در سالگرد وفات مادرش به طور پنهانی بر سر مزار اون میره تا از دلتنگی‌هاش با مادرش صحبت کنه. از طرف دیگه کاران جوان تحصیل کرده و خوش برخوردیه که سالها در کانادا زندگی میکرد و حالا برای یک سفر کوتاه و دیدن مادر و برادرش به ترکیه برگشته. کاران هم در همون روز در سالگرد وفات پدرش به سر مزار اون رفته و با اون درد و دل میکنه. در مسیر برگشت کاران به مرکز فروش اسب میره تا اسب سیاهی رو بخره، اما در اونجا با جیلان روبرو میشه و برای اولین بار چشمش به جیلان میفته. کاران که در حال صحبت با دوستش بود میگه که یک پری رو در واقعیت دیده. کاران در همون نگاه اول محو تماشای جیلان میشه، اما یک دفعه که سر برمیگردونه اونو گم میکنه و سوار ماشینش میشه تا به دنبال اون بگرده. در همین لحظه که جیلان از ترس دیدن یکی از دوستان پدرش در پشت تنه درختی مخفی شده بود به جلوی ماشین کاران میفته و پاش پیش میخوره و به زمین میفته. کاران به سمت اون میدوه و دوباره محو تماشای اون میشه. کاران سعی میکنه به اون کمک بکنه، اما جیلان با اون دعوا میکنه و میگه که تو خیلی بی‌دقتی و حواست به جلو نیست. کاران به اون میگه که باید اونو به بیمارستان برسونه و جیلان هم برای اینکه با دوست پدرش روبرو نشه حرف کارانو قبول میکنه و سوار ماشین میشه. در بین راه جیلان از کاران میخواد که در کنار درخت آرزوها بایسته و اونو پیاده کنه. جیلان به خاطر درد زیاد پاهاش نمیتونه درست راه بره و در آغوش کاران میفته و دوباره نگاهاشون در هم گره میخوره. کاران اونو در آغوش میگیره و روی نیمکتی قرار میده تا کمی استراحت کنه و میره تا براش یخ بیاره. در همین موقع جیلان بلند میشه و به سراغ درخت آرزوها میره و آرزو میکنه که عاشق فرد خوبی بشه و خدا اون فرد رو در سر راهش قرار بده تا بتونه با اون خانواده تشکیل بده و زندگی خوبی داشته باشه. در همین موقع که جیلان آرزوهاشو با صدای بلند بیان میکرد، کاران میرسه و از پشت سر حرفهای جیلانو میشنوه. وقتی کاران برای پارک کردن ماشینش میره، جیلان اونجا رو ترک میکنه، اما گیره موهاش اونجا روی زمین افتاده. کاران اونو بر میداره و میگه که من بالاخره تو رو پیدا میکنم. صالح برادر بزرگتر کارانه که با دختر یک فرد پولدار ازدواج کرده و از دارایی پدرزنش برای مشارکت در شرکتش و پیشرفت اون استفاده کرده. سمو همسر صالحه که به طور پنهانی عاشق کارانه و از همون ابتدا هم هیچ علاقه به صالح نداشته، اما برای برگشتن کاران لحظه شماری میکنه. حالا که کاران برمیگرده، سما نمیتونه خودشو کنترل کنه و مدام در حال حاضر کردن خودش برای کارانه. کاران به سمت خونه به راه میفته و مادر، برادر و زن برادرش ملاقات میکنه. مادرش قدرت دختری رو برای ازدواج با کاران مناسب دیده و اونها رو به منزل دعوت میکنه تا با هم آشنا بشن، اما کاران بعد از رفتن اون دختر و پدرش بیان میکنه که دختر مورد علاقه خودش رو پیدا کرده و میخواد تا با اون ازدواج کنه. سما که از شنیدن این حرف خیلی ناراحت میشه، تمام تلاشش رو میکنه که بتونه جلوی این ازدواج رو بگیره و خودش رو به کاران نزدیک کنه و بتونه کاران و روزی به دست بیاره. پدر جیلان در مقابل بدهی‌های زیادی که داشت قبول میکنه که جیلان رو به یک مرد نزولخور بده و همون شب اون مرد به همراه مادرش برای خواستگاری به خونه اونها میره. جیلان که خیلی ناراحته راهی به جز فرار نداره و میخواد به هر ترتیبی شده از اونجا فرار کنه و جون خودش رو نجات بده. به کمک برادر بزرگترش موفق به فرار میشه، اما دوباره گرفتار برادر و پدرش میشه و دوباره از دست اونها فرار میکنه. کاران که نمیتونه بیشتر از این منتظر بمونه،
خودش به دنبال پیدا کردن آدرس خونه جیلان میره. وقتی از ماشین پیاده میشه، جیلان که از دست برادر و پدرش فرار میکرد سوار ماشین میشه و اونجا خودش رو مخفی میکنه. جیلان در مسیر سرش به گوشه اتومبیل برخورد میکنه و زخمی میشه و از هوش میره. کاران که میخواست اون شب و تنها در ویلا بگذرونه، وقتی پشت ماشین رو باز میکنه با کمال تعجب میبینه که جیلان اونجاست و از هوش رفته. کاران جیلان در آغوش میگیره و اونو به داخل ویلا میبره. وقتی جیلان به هوش میاد، ابتدا خیلی میترسه، اما وقتی کاران رو در مقابل خودش میبینه ناخودآگاه اونو در آغوش میگیره و محکم اونو بغل میکنه. کاران هم که از این حرکت خیلی متعجب میشه، جیلان رو محکم بغل میکنه. جیلان میخواد برای اینکه کاران توسط پدر و برادرش آسیب نبینن اونجا رو ترک کنه و از اونجا بره، اما کاران بهش اجازه نمیده و ازش میخواد تا علت ترس و فرارش رو برای اون توضیح بده. جیلان هم ماجرا رو براش تعریف میکنه و میگه که پدرش در مقابل صاف کردن بدهیش قرار اونو به عقد یک نزولخور در بیاره. کاران هم میگه که ناراحت نباش، من اجازه نمیدم هیچ کس به تو آسیبی برسونه. کاران برای جیلان سوپ درست میکنه و خودش با قاشق اونو در دهان جیلان قرار میده. از طرفی سما که سالها منتظر برگشتن کاران بود تا خودش رو به کاران نزدیک کنه و اونو به دست بیاره، متوجه میشه که کاران در ویلاست. برای همین به سمت ویلا به راه میفته و وقتی به طور پنهانی وارد ویلا میشه، کاران و جیلان اونجا میبینه و میبینه که کاران به جیلان ابراز علاقه میکنه. جان که دوست صمیمی کارانه، از کاران خواسته بود تا در شب مراسم ازدواجش حتما شرکت بکنه، اما کاران برای مراقبت از جیلان و برای اینکه اون تنها نباشه با جان تماس میگیره و از اون معذرت خواهی میکنه و میگه که نمیتونه در مراسم ازدواج شرکت بکنه. جیلان که این حرفا رو میشنوه جلو میاد و پیشنهاد میده که اون هم همراه کاران به جشن بره و اینطوری کاران هم در جشن دوست شرکت میکنه و اون هم تنها نیست. جیلان حاضر میشه و همراه کاران به جشن میره. در مراسم جشن برادر کاران و همسرش سما هم حضور دارند و سما از دیدن جیلان خیلی ناراحته و به اون حسادت میکنه. کاران به جیلان ابراز علاقه میکنه و با اون میرقصه. بعد از اتمام مراسم وقتی به ویلا برمیگردن، جیلان مدام به یاد حرفهای ناراحت کننده سما میفته و میخواد که ویلا رو ترک کنه و بره، اما کاران بهش اجازه نمیده و میگه که میخواد تا باهاش ازدواج کنه. صبح روز بعد کاران جیلان رو برای آشنایی و معرفی با مادرش به خونه میبره. مادر کاران، قدرت خانم، سفره رنگینی رو برای صبحانه تدارک دیده و منتظره تا با دختری که کاران رو دوست داره و میخواد باهاش ازدواج کنه آشنا بشه. قدرت خانم وقتی نام فامیلی جیلان رو میشنوه شوکه میشه و از راز بزرگی پرده برمیداره. برای اینکه بدونیم در ادامه این داستان چه اتفاقی برای جیلان و کاران میفته، کانال ما رو دنبال کنید و ادامه سریال رو هم در کانال ما ببینید. ممنون که تا پایان ویدیو با ما همراه بودید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.